سلام، خوش اومدید به ویدیوی جدیدمون. در ویدیوی قبلی ما یاد گرفتیم که چطور با بلوپرینت اکتورها تعامل داشته باشیم، باشون اینتراکشن برقرار کنیم روی در واقع لولمون. و اگر ویدیوهای قبلی رو ندیدید حتما نگاه کنید، کلی نکات ریز و قطعا به درد بخور توشون پیدا میکنید. توی این جلسه ما میخوایم کانستراکشن سکریپت رو بررسی کنیم. کانستراکشن سکریپت در واقع یک فانکشنی هست که به صورت پیشفرض توی اکتور بلوپرینت ما وجود داره و حالا کارایی این کانستراکشن سکریپت چیه؟ قراره توی این جلسه با هم دیگه بررسیش کنیم و در نهایت با استفاده از کانستراکشن سکریپت یک دونه نردبون بسازیم که با دادن مقدار یک عدد اینتجر میتونیم این نردبون رو در واقع هر سایزی که بخوایم داشته باشیم. کانستراکشن سکریپت به درد لول دیزاینرها میخوره و در واقع دستشون رو باز میذاره واسه ساخت سریعتر لول، زمانی که میخوان حالا هر آبجکتی توی لولشون بذارن، مثل دیوار، مثل در، زمین، سقف، حالا هر چیزی که توی لول دیزاین قرار استفاده کنن. اکتور بلوپرینت و علل خصوص کانستراکشن سکریپت یه ابزار فوق‌العاده قدرتمنده که فارغ از اینکه لول دیزاینر بخواد دستی توی کد بقیه ببره، میتونه با استفاده از اون و شما به عنوان دیولپر میتونید کلی اختیارات توی کانستراکشن اسکریپت به لول دیزاینر بدید. برای ساخت نردبونمون ما نیاز به یک بلوپرینت اکتور داریم. داخل فولدری که قرار شد تمام بلوپرینت هامون رو ذخیره کنیم راست کلیک میکنیم و مجدد من این کار رو انجام میدم. بلوپرینت کلاس رو انتخاب میکنیم، اکتور رو انتخاب میکنیم و اسم بلوپرینت همو میذارم BP underline ladder. و خب برای ایمپورت کردن اسست های مختلف قبلا یادتون دادم که میتونید برید از در واقع تب فب رو باز کنید، اسم نوع آبجکتی که میخواید رو انتخاب کنید، تایپش کنید و معمولا بهتره که فیلتر کنید آبجکت های رایگان براتون بیاد. این لدر که در واقع از محصولات کویکسل هست، من اینو اضافه کردم به پروژه. شما میتونید برید روش کلیک کنید و add to project بزنید، اضافه میشه به پروژهتون. ما با BP گابلت کاری نداریم امروز. لدر رو باز میکنم. خب ابتدا بایستی که مشمون رو اضافه کنیم به بلوپرینت اکتورمون. میام از گزینه add تایپ میکنم static mesh منتها چون من میخوام تعداد نامشخصی از این static mesh رو توی مپم داشته باشم، ما طبق ویدیوهای قبلی با static mesh در واقع این نوع از کامپوننت کاری نداریم و به جاش instance static mesh رو انتخاب میکنیم. اگر روش نگه دارید میبینید زیرش یک توضیح نوشته که a component that efficiently renders multiple instances of the same static mesh. یعنی چی؟ یعنی یک کامپوننتی هستش که به صورت بهینه میاد و تعداد نامشخصی، حالا هر تعدادی که ما بخوایم، از همین static mesh رو توی در واقع لول ما تکرار میکنه و رندر میکنه. پس میام اینو انتخاب میکنم، اسمش رو میذارم ladder و از منوی دیتیل سمت راست میام و لدر رو سرچ میکنم، اضافهش میکنم و میبینید که توی ویوپورت ما چیزی در واقع نمایش داده نمیشه. چرا؟ چون نوع مشی که انتخاب کردیم با نوع مش استاتیک مش متفاوت هست، کاراییش متفاوت هست و از این نوع اینستنس استاتیک مش ما توی کانستراکشن اسکریپت معمولا استفاده میکنیم. پس میایم توی کانستراکشن اسکریپت. اولین کاری که من میخوام بکنم اینه که یک متغیر جدید میسازم برای
در واقع اون عددی که من میخوام توی ویوپورتم بهش بدم واسه تعداد تکرار نردبون ها. پس میام از گزینه add، اسم متغیرم رو میذارم sections و نوعش رو اینتجر انتخاب میکنم. اینتجر یک عدد صحیح هست، در واقع نوع متغیری هستش که فقط اعداد صحیح رو توی خودش جا میده. اعدادی که غیر اعشار هستن، اعشار ندارن. و در رابطه با انواع متغیرها و نودهایی که ما میایم توی کانستراکشن اسکریپتمون استفاده میکنیم جلسه بعدی مفصل توضیح میدم. فعلا شما کاری به نوع متغیر و چرا ما اینو انتخاب کردیم و چرا نودهای مختلف رو آوردیم اینجا نداشته باشید. در ادامه میایم و تمام نودهایی که ما بهشون دسترسی داریم، انواع متغیرها، انواع فانکشن ها رو در جلسه بعدی بررسیشون میکنیم با هم دیگه و توضیح میدم. فعلا کاری که من میکنم و همراه با من انجام بدید تا یه دید کلی از ساختار و کارکرد کانستراکشن اسکریپت دستتون بیاد و در ادامه تمام اینا رو با هم دیگه یاد میگیریم. من میام و متغیر سکشنم رو drag and drop میکنم. get. اولین کاری که میکنم اینه که میام از پین خروجی کانستراکشن اسکریپتم میگیرم و رهاش میکنم و تایپ میکنم for loop. for loop در واقع نودی هستش که یک چرخه ای رو از دستورات واسه من اجرا میکنه. میتونم یک عدد در واقع شروع چرخه و یک عدد نهایی پایان چرخه رو براش تعریف کنم. میام و سکشنم رو به last index وصلش میکنم. از این طرف دیگه قبل از اینکه من کار دیگه بکنم میام و لدر رو میگیرم و توی ویوپورتم در واقع توی صفحه کانستراکشن اسکریپتم رها میکنم. چیزی که من ازش میخوام اینه که برای من add instance کنه. یعنی چی؟ یعنی هر چی که این لدر داخلش داره با استفاده از این فانکشن میام و بهش اضافه میکنم. پین خروجی for loop رو بعد از اینکه این نود رو اضافه کردیم میام و از پین instance transform میگیرم و تایپ میکنم make transform. یعنی instance transform در واقع اگه توجه کنید میبینید که رنگش نارنجیه و رنگ نارنجی توی متغیرها توی ویژوال اسکریپتینگ یا همون بلوپرینت آنریل انجین معرف متغیر ترانسفورم هست. حالا این ترانسفورم چیه و چیکار میکنه و اینا توی ویدیوهای آینده دربارش صحبت میکنیم. اما من چیزی که میخوام این متغیر ترانسفورمم رو تبدیلش کنم به یک نمودار یا به یک وکتور. من ابتدا بایستی یه مقداری اینجا جا باز کنم تا کد من جا بشه. خب میام و از نود لوکیشن تایپ میکنم make vector. این میاد و متغیر ترانسفورم من رو تبدیل میکنه به در واقع به من یک ورودی دیتای وکتور میده. از وکتور دوباره با نود make vector میام و یک متغیر با مقدار float یا عدد اعشاری تحویل میگیرم. حالا این به چه درد من میخوره؟ میخوام و در واقع این عددی که توی قسمت سکشن من دادم اینجا و توی این لوپ قرار گرفته میخوام بدمش به نود make vector. خب ما اینجا 3 تا مختصات داریم، روی محور x، روی محور y و روی محور z. حالا این عدد چیکار میکنه؟ من اگر بیام از نود ایندکس بگیرم
و به یکی از این پین ها بدم، میاد و عدد اینتجر من رو تبدیل میکنه به یک عدد اعشاری که قابل شناسایی واسه نود میک وکتور هست. حالا چرا به z اضافه کردم؟ در ادامه خودتون میبینید. من نود رو کد رو یک چکی بکنم و به نظر میاد که همه چی اوکی. کامپایل میکنم، میرم توی ویوپورتم، یک جای خالی رو پیدا میکنم و لدر رو میگیرم و میندازم توی ویوپورت. یه مقدار میارمش بالاتر. خب ما میخوایم که به صورت دستی بتونیم مقدار بدیم به نردبونمون، یعنی براش مشخص کنیم که واسه من یه سکشن اضافه کن، 2 سکشن اضافه کن، 3 سکشن و الی آخر. متغیری که اینجا معرفی کردیم به اسم متغیر سکشن، ما توی ویوپورت فعلا بهش دسترسی نداریم. یعنی من اگر این بلوپرینت نردبونم رو انتخاب کنم، میبینم که اینجا اگر تایپ کنم سکشن چیزی به من نمیده. برای اینکه به این متغیر توی ویوپورت دسترسی داشته باشیم و بتونیم مقادیرش رو به صورت ریل تایم توی ادیتورمون عوض کنیم، میایم متغیر رو انتخاب میکنیم و از منوی دیتیلز سمت راست اینستنس ادیتبل رو فعال میکنیم و کامپایل میکنیم. زمانی که کامپایل کردیم میبینیم که سکشن اینجا واسه من فعال شد و من به مقدار متغیر سکشن دسترسی دارم. میتونم این رو به عنوان دستی کم یا زیادش کنم. من اگر 0 رو بکنم 1، بکنمش 10، میبینیم که توی جهت اشتباه، توی جهت Z داره نردبون ما رو اضافه میکنه. اینو 0ش میکنم و جهتی رو که میخوام توی اون جهت به مقدار نردبون اضافه بشه و به صورت ماژولار بتونه نردبون رو واسه من بسازه، در راستای جهت X هست. پس برمیگردم توی بلوپرینتم و این نود رو با نگه داشتن کلید کنترل و چپ کلیک میگیرم و میارمش توی X. مجدد کامپایل میکنم، میرم توی ویوپورت، عدد رو اضافه میکنم، یک واحد. من یک اشتباهی کردم اینجا، عذر میخوام. اگر ما 1 بدیم بهش میبینیم که یه مقدار خیلی کمی اضافه کرد. اگر 100 بدیم بهش میبینیم که کدمون درست کار نمیکنه. یه جای کار پس ایراد داره. برمیگردم توی کد. این مقدار ایندکسی که من از خروجی فور لوپ دارم میگیرم، این باید در یک مقداری ضرب بشه. از ایندکس میگیرم، تایپ میکنم multiply و فانکشن ضرب رو انتخاب میکنم، از خروجیش میگیرم و به این نود وصل میکنم. در قسمت multiply این عدد کاملا بستگی به ابعاد آبجکت شما داره. اگر ابعاد آبجکت رو بدونید که خب چه بهتر. اگر ندونید میتونید با آزمون و خطا مثل کاری که الان اینجا میخوایم بکنیم ابعادش رو درست به دست بیارید. من اگر مالتیپلای رو بزنم 100، هر چیزی که از این خروجی فور لوپ میگیره رو میاد 100 برابرش میکنه و بعد در ادامه کد در واقع میده به کد من و واسه من اجرا میکنه. حالا ببینیم با 100 برابر کردن اون مقدار نردبون ما به چه شکلی میشه. اول من بیام نردبون رو روتیت کنم تا قابل دیدن باشه. یه مقداری هم میارمش بالا. خب من اگر بیام این مقدار رو بکنم 1، میبینم که در واقع این پایه ها یا پله های نردبون من چیدمانش به هم میریزه. پس اون 100 برابر مقدار مناسبی نیست. اگر 200 برابرش کنم فکر میکنم با توجه به ابعادی که من دیدم درست باشه. بله، من اینو صفر میکنم. این نردبون اولیه‌مون هست. 1 سکشن بهش اضافه کن، 2 سکشن اضافه کن، 3 10 سکشن اضافه کن، رفت آسمون. و به این صورت. حالا دیزاینرها در واقع ترجیح میدن که زمانی که مقدار
واسه حالا ساخت یک آبجکت ماژولاری صفر هست هیچی نبینم اینجا. یعنی در واقع این وقتی که سکشن داره میگه صفر، یعنی من در واقع صفر سکشن از این مقدار باید داشته باشم. اما اینتجر اینجوری هست که در واقع فور لوپ اینطوری هستش که میاد میگه از صفر تا صفر، چون مقدار اولیه این صفر هست، میگه از صفر تا صفر، پس یک لوپ حساب میشه. پس بیا اینجا یک دونه مقدار بده، 200 برابرش کن، ترانسفورمش اینجوری کن و بعد یک دونه اینستنس اضافه کن به مش من. من اگه بخوام اون صفر رو هم نداشته باشم، میام اینتجرم رو منهای یک میکنم. از اینتجر میگیرم، منفی رو تایپ میکنم و فانکشن subtract میام و میگم هر چی که مقدار این هست رو منهای یک واحد کن. اینطوری توی لوپ من دیگه از لحاظ منطقی من هیچ لوپی ندارم، پس این لوپ هم اجرا نخواهد شد. وقتی که برگردم توی ویوپورت میبینم که زمانی که بلوپرینت من مقدار متغیر سکشنش صفر باشه هیچی نشون نمیده. وقتی که یکش کنم، دوتاش کنم، سه تا و الی آخر، ما مش رو به تعدادی که دلمون میخواد اینجا تکثیر میکنیم و خروجی که لازم داریم رو بهمون میده. حالا ما اگر بخوایم پا رو فراتر بذاریم و بگیم که آقا من هر کدوم از در واقع آبجکت هایی که دارم توی ویوپورتم میسازم، به عنوان مثال میخوام متغیرش رو هم عوض کنم، میخوام متریالش رو هم عوض کنم. برای این کار مجددا میام متغیر static mesh رو میگیرم و میام اینجا تایپ میکنم set material. از خروجی add instance بس میکنم به set material. اینجا از نود متریال میگیرم، رها میکنم و تبدیلش میکنم به یک متغیر promote to variable. اسم این متغیر جدید رو میذارم new material. حالا اگر کامپایل کنم و برگردم توی ویوپورتم میبینم که من به این نیو متریال دسترسی ندارم، پس باید چیکار کنم؟ آفرین، باید دوباره اینستنس ادیتبل رو فعال کنم تا توی ویوپورت بهش دسترسی داشته باشم. کامپایلش میکنم، برمیگردم و میبینیم که به نیو متریال هم دسترسی داریم. حالا این کجا به درد ما میخوره؟ فرض کنید که لول دیزاینر ما داره یه سری دیوار میسازه و این دیوارها قراره که مثلا رنگ‌های مختلفی داشته باشن یا روی هر دیوار ما یک نور متفاوتی داریم. این نوع متریال اونجاست که به درد میخوره. شما میتونید هر نوع متریالی رو اکسپوز کنید توی ادیتور، هر نوع نودی رو یا هر نوع متغیری رو اکسپوز کنید توی ادیتور و بهش مقادیر مجزا بدید. حالا ما اینجا مثالمون با متریال بود. من اگر بیام آلت رو نگه دارم و یک کپی از این بلوپرینت هم بسازم، من 2 تا بلوپرینت کاملا مجزا خواهم داشت. میام مقدار یک رو به سکشن هر کدومشون اضافه میکنم. حالا میخوام بلوپرینت سمت چپ من متریالش بلک باشه و بلوپرینت سمت راست من همون متریال رو داشته باشه، یا اصلا متریالش رو میایم عوض میکنیم، صورتیش میکنیم. به عنوان مثال صبر میکنم تا شیدراش کامپایل بشن. من 2 تا اینستنس مجزا دارم با 2 تا متریال متفاوت. این رو میکنم 2 واحد، این رو میکنم 3 واحد و میبینیم که ابزار کانستراکشن اسکریپت چجوری ممکنه قدرتی به دیزاینر بده که شما به راحتی با چند خط کد میتونید دست دیزاینر رو برای لول دیزاینتون کاملا باز بذارید و به این صورت از این ابزار قدرتمند استفاده کنید. خیلی ممنون که همراه هم بودید در این ویدیو. در ویدیوی بعدی میبینمتون.